اگر من بزرگ نمی شدم، پدر بزرگ هنوز زنده بود. موهای مادرم سفید نمی شد. پدرم عزم رفتن نمی کرد. مادر بزرگ در ایوان خانه باز می خندید. تنهایی معنایش همان تنها بودن در اتاقم بود. غروب جمعه برایم دلگیر نبود. چقدر گران تمام شد بزرگ شدن من. مهربان باشید.